سلام دوستان، در این قسمت میایم و در واقع راجع به آخرین قسمت موجود اسمبلی هست. میایم و راجع به جیومتری با هم دیگه در واقع که این آیکن هستش، یعنی شکل‌های هندسی، با هم دیگه صحبت میکنیم و آیکون‌های مختلفی که در این آیکون وجود داره رو بهتون تک تک توضیح میدیم و بیان میکنیم که چطور باید استفاده کنید. یا زهرا یا حضرت ولم کن چی کار کردی با من؟ چی کار کردی؟ قبل از شروع ویدیو حتما ما رو سابسکرایب کنید، حتما دکمه زنگوله هم بزنید تا ویدیوهایی که براتون آپلود میکنیم براتون بیاد و در واقع بتونید از اطلاعاتی که براتون در این نرم افزار قرار میدیم در واقع استفاده کنید و این نرم افزار رو به طور کامل یاد بگیرید. هر مشکلی در واقع، هر سوالی هست، هر انتقادی هست در واقع راجع به ما، راجع به این کانال و حتما در کامنت ها بیان کنید. حتما در واقع بهتون پاسخ خواهیم داد و حتما سعی میکنیم خودمون رو در واقع بهتر کنیم و خودمون رو اصلاح کنیم تا شما عزیزان بیشتر از این ویدیوهایی که براتون میذاریم لذت ببرید و بتونید استفاده کامل و کافی رو ببرید. خیلی خوب، بریم و راجع به این بحث با هم دیگه صحبت کنیم. قبل از شروع بحثمون ما در واقع میایم یک قطعه ایجاد میکنیم. قطعه حالا مثلا یک قطعه مکعبی ایجاد خواهیم کرد. این شکل قطعه مکعبی برای خودمون ایجاد میکنیم. من رو میزنم، یک روش میدم و همچین چیزی برام ایجاد میشه. پارت دویی هم که وجود داره این هستش، یعنی به این شکل در واقع این صورت ایجاد خواهد شد. دان رو میزنم، این رو هم مثلا میگیم برای خودمون و اوکیش میکنم. یک چنین شکلی برای خودمون ایجاد کردیم. وارد ماژول اسمبلی بشیم، شکلایی که ایجاد کردیم رو برای خودمون بیاریم. تو رو میزنم که شکل‌ها با هم دیگه برخوردی نداشته باشن. این شکلی برای خودمون آوردیم. حالا میخوام قیود هندسی بهش بدیم، شکلی که در واقع برای خودمون. اولین قیودی که وجود داره دوتا صفحه رو در واقع موازی میکنه. دو صفحه انتخاب میکنیم، برامون دوتا صفحه رو موازی میکنه. میاد میگه اولین صفحه‌ای که میخواید اتفاق براش بیفته رو انتخاب کن. من میام این صفحه رو انتخاب میکنم. صفحه دوم این هستش که در واقع این صفحه ثابت هستش. صفحه اولی که انتخاب میکنیم یک صفحه متحرک هستش. اوکی رو که بزنم میاد و در واقع دوتا صفحه رو با هم دیگه موازی خواهد کرد. خیلی خوب، میام در واقع در اینجا و اون قید رو ازش بر میدارم. قیدی که بهش دادم رو در دیلیت میکنم، اسمش میدم. پس در واقع اومدیم و دوتا صفحه رو دیگه استفاده کنم از این حرکت، همچین چیزی، و اینو میام صفحه ثابتمون هست یه رو که بهش بدم دو صفحه با هم دیگه در واقع موازی میشه. خیلی خوب، دیلیت بدم. گزینه بعدی که وجود داره در واقع این هستش که میاد در وجود داره رو
روبروی همدیگه در واقع قرار میده. اگر این گزینه رو انتخاب کنم و بیام این صفحه رو برای خودم بزنم که صفحه متحرک ما هست و در واقع بیایم صفحه ثابتمون رو انتخاب کنیم، اوکی رو بزنیم، فاصله‌اش هم 0 بدم، میاد در واقع این کار رو برام انجام میده که صفحاتی که در واقع انتخاب کردیم رو روبروی همدیگه قرار میده و در واقع میتونیم از این دستور برای خودمون استفاده کنیم و برای خودمون کار ببریمش و بیام این دستور رو حذف کنم و ادیتش کنم و یه بار دیگه بیایم استفاده کنیم از این دستور. این هستش، اینو انتخاب میکنم، این صفحه و در واقع مثلا این صفحه رو برای خودم انتخاب میکنم، اوکی رو که بزنم میاد در واقع دو صفحه‌ای که انتخاب کردیم و روبروی هم دیگه قرار خواهد داد. خب بریم راجع به آیکون بعدی با هم دیگه صحبت کنیم. این هستش و در واقع میاد دوتا در واقع ایج رو با هم دیگه موازی میکنه. دوتا ایج مثلا بیایم و این در واقع این ایج رو انتخاب کنم و این ایج رو برای خودم انتخاب کنم که اون گوشه در واقع ثابتمون هست ایج که بنفش شده، اوکی رو اگر بزنم میاد در واقع اون دوتا ایجی که انتخاب کردیم ببینید موازی با هم قرار خواهد داد، در صورتی که اینطوری نبود شکل ما. خیلی خوب، یه بار دیگه از این دستور میام این و این دفعه در واقع این رو انتخاب میکنم، اوکی رو که بزنم میاد و در واقع اون دوتا خطی که انتخاب کردیم، ایجی که در واقع انتخاب کردیم رو بر ما در واقع به صورت موازی قرار خواهد داد. خیلی خوب، گزینه بعدی که وجود داره میاد در واقع اون بازم همون دوتا ایجی که انتخاب کردیم و روبروی همدیگه قرار میده، همونطور که در صفحه ها داشتیم در ایج ها هم برای ما این دستور وجود داره. مثلا میان این دستور و این دستور رو برای خودم انتخاب میکنم که در واقع اون ایج ثابتمون هستش، اوکی رو که بزنم میاد و در واقع دوتا ایجی رو که انتخاب کردیم رو روبروی همدیگه قرار خواهد داد و در واقع روبروی هم قرار داد. هیچ کنم و یه بار دیگه استفاده کنم تا بهتر متوجه شید. این دستور و این رو انتخاب میکنم با مثلا این رو انتخاب کنم، اوکی رو بزنم، میاد و دوتا دستوری که انتخاب کردیم رو در واقع روبروی هم دیگه قرار میده تا بتونید کاری که میخواید رو باهاش انجام بدید. دیلیت رو میزنیم. دستور بعدی که وجود داره مربوط به در واقع کوکسیال هستش که مربوط به شکل استوانی، شکل دایره‌ای شکل باید باشه. خیلی خب، ما اینجا چیز دایره شکل نداریم، باید بریم در واقع در قسمت پارت و یه شکل دایره‌ای برای خودمون ایجاد کنیم. از این دستور برای خودم استفاده کنم که رو بزنم یه چیزی با این شکل دایره‌ای ایجاد میکنم به این شکل. اینجا اینو میزنیم، دان رو که بزنم این هم میدم مثلا حالا برای خودم 8 یادم 7 بهش میدم، چون این چیزی برای ما ایجاد میشه و یک شکل لوله‌ای شکل هم برای خودم ایجاد میکنم. سوالید هستش از این دستور و
در واقع این دست رو در خودم استفاده میکنیم، میزنم و در واقع دان رو که بزنم باید اینو بدم مثلا اینم میدم همون خودمون که یک پول ایجاد بشه برای ما و وارد قسمت اسمبلی میشم. دو تا شکلی که در اینجا وجود داره رو دیلیت کنم، دو شکل جدید بیارم که در واقع متوجه بشید که در واقع داریم چیکار میکنیم. این صورت دو تا شکل رو میارم تو رو هم میزنم که هم فاصله داشته باشن. اوکی رو که بزنم در واقع اون شکل مورد نظر ایجاد میشه. میایم و از این دستور استفاده کنیم. اکسیال قطعه در واقع متحرک این هست، قطعه ثابت این هست. اوکی رو که بزنم میاد و در واقع هم محور میشه با قطعه‌ای که در واقع انتخاب کردم. اگر حالا مثلا ترنسلیت رو هم بزنم، بگم مثلا این قطعه دام رو که بزنم و اینا میام بگم آقا مثلا 7 ازش دور بشه که بزنم، میره و مثلا 7 شکل مورد نظرم دور بشه که به این صورت هستش. 7 ازش دور شده و چنین مسیری رو ما ایجاد کردیم با در واقع قید هندسی باکسیال که فقط و فقط برای اشکال دایره‌ای شکل در واقع استفاده میشه. و گزینه بعدی که وجود داره همون در واقع ترنسلیت هست. در واقع دو تا نقطه رو میاره هم نقطه میکنه با هم. بیان و این رو اگر بزنم و باکسیالی که اینجا ایجاد کردم رو دیلیت کنم، حالا بیان و از این دستور دو تا نقطه با استفاده کنیم. این رو که بزنم از یک ثابت میره و در واقع داخل هم که قرار میده در واقع با استفاده از دو تا نقطه که همون ترنسلیتی هستش که در واقع با هم دیگه صحبت کردیم در ویدیوهای در واقع در دو تا ویدیو قبلی با هم دیگه راجبش صحبت کرده بودیم. از اینجا هم میشه در واقع استفاده کرد. قسمت بعدی که در واقع وجود داره در واقع میاد و اون کوردینیت سیستمی که هستش رو برای ما موازی میکنه، یعنی محور ایکس ها رو با محور ایکس ها، محور ایگره و محور زد ها رو با محور در واقع زد ها موازی خواهد کرد. پس قبل از این کار ما در واقع باید دو تا محور براش تعریف کنیم. بیام و اینو دیکس کنم و از این دو تا شکل قبلی که مد نظر ما بود استفاده کنیم. برای این کار اول میریم و در واقع قسمت پارت میشیم. شکلی که اینجا هست مثلا این شکل میایم و یک کوردینیت سیستم باید براش تعریف کنیم. میایم و در واقع این رو میزنم و در واقع کوردینیت سیستم یک هستش. کنید رو که بزنم شکل مورد نظر رو انتخاب میکنم. حالا باید محور ایکس هاش مثلا برای ما این باشه، محور ایگرگ هم برای ما این باشه و محور زد هم که خودش برای ما ایجاد خواهد شد. پس یک کوردینیت سیستم این هست. قسمت دوم پارت دوم همون کوردینیت سیستم دیگه تعریف میکنم. اینو مثلا حالا بهش بدم 2 برای خودم که بزنم یه چیزی رو همچون چیزی رو میگیرم، محور ایکس ها رو میگیرم این پس محور ایگرگ ها هم به این صورت میگیرم، کنتینیو رو میزنم و
حالا وارد در واقع اسمبلی میشیم. به شکلی که ایجاد کردیم رو در میدارم. اوکی رو که بزنم برای من در واقع خواهد اومد یک پس اما 3 تا در واقع کوردینیت سیستم داریم. یک گلوبال سیستم هم هست. البته این رو نمیشه انتخاب کرد چون در واقع رو خود شکلمون قرار نداره. باید کوردینیت سیستم هایی انتخاب کنیم که رو خود شکلمون در واقع وجود داره. میایم و از این آیکن استفاده میکنیم. حالا باید قطعه‌ای که میخوایم متحرک باشه رو کوردینیت سیستمش رو انتخاب کنم. این هست. قطعه‌ای که میخوایم در واقع فیکس باشه رو کوردینیت سیستمش رو انتخاب میکنم که مثلا ببینید الان محور ایکس ها با محور ایکس ها موازی شده، محور ایگرگ ها با محور ایگرگ ها موازی و محور زد در واقع 2 تا کوردینیت سیستم تمام محورهاش با هم دیگه موازی شده است. خیلی خوب، پس اومدیم و در واقع راجع به این آیکون ها با هم دیگه صحبت کردیم و نحوه چطور و چندین مثال براتون زدیم. حالا یک مثال هم در جلسه بعدی براتون میارم که مثال جالبی هستش. میارم که چطور با هم دیگه در واقع چطور اون مثال رو در واقع حل کنیم و بتونیم شکلش رو بکشیم و در واقع تو ماژول ایجادش کنیم. خیلی ممنون که گوش کردین. جلسه بعدی یک مثال براتون میارم و در واقع ماژول اسمبلی هم برای ما تموم میشه. تمام آیکوناش با هم دیگه صحبت کردیم چطور باید از این آیکون ها استفاده کنید و توضیح دادیم که چی هستن، چجور هستن و چطور میشه استفاده کرد براتون. اگر در واقع سوالی داشتید در قالب این 3 تا آیکونی که تا اینجا براتون توضیح دادیم حتما از ما بپرسید. حتما به سوالتون جواب خواهیم داد. خیلی ممنون که دارین از این کانال در واقع ما فیلم های مربوط به در واقع آموزش آباکوس رو میبینید. حتما ما رو به دوستانتون معرفی کنید. حتما در واقع ویدیوها رو به ترتیب ببینید تا در واقع سردرگم نشید. خیلی ممنون که گوش کردین. تا ویدیو بعد شما رو به خدای بزرگ میسپارم. تا ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.